اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قومای گل محترم. امیدوارم جور و صحتمند و سلامت باشین. قوما روی دروی کمره شما که میگنین یک خوارمو که دخترشی از رزگیگی تکلیفی قلب داره آمادیم دخانشی و سلام علیکم مادر. خوب هستین مادر؟ شکر برای شما خوبه؟ جوره بخیر؟ شکر. مادر شما از مریضی دختر کی خبر شدین؟ برای 6 ماهه بود دیگه که مورد سلیم کمپلکس بردیم گفتی تکلیف قلب داره نه؟ تو مفتی رابرشن کنه گفت که نه یک کس تا 13 ساله نشد رابرشن نکرد که یک کس خطر زنده نمیشه نه؟ خب از پس ما روزش دوا آوردم میدادی دوا دیدم میورد میدادی اسکول این که اسکول خونده نمیتونم که سر درد میداره. خب مادر صرف در سلیم کمپلکس در رزگیش بردین دایی پسینانه بردین گوجه؟ نه برده دیگه جایی نبرده دیگه او گفت ما بسم شما در کراچی راییم دیگه 13 ساله شد. از اون سمی که زیاد که بینی زیون بای خونریزی که دیگه دا بینیش که خوب مرافت سم که بردی گفت نه 13 ساله شده بو برده بریشم که مگه خرچه چند میاد خرچه زیاد میاد خرچه کراچی که زیاده دیگه او بو بری ضرور بو بری در بریشم که دیگه نبودیم راز دیگه خونریزی کنه دیگه زنده نمیشه دیگه نه. خب مادر بابیز نه چیکار منه؟ بابیش اسکراچی جمع منه برار دیگه او پس مو فلجم شد یک دوش درد منه دیگه کاربار رو نمیتونه دیگه مو اسکراچی جمع منه. خب دایی خانه کششتین این خانه از خودگونشون یا کرایه؟ نه برای کرایه دیگه میره دو خانه رو 2000 گرفتیم تو خاطر نه گاز داره نه برق داره نه بسام نداره دیگه تراوی سیم نداره و چاد راو شوره خود نیه گاوی خود اینجا بندیخ میجی. خب مادر اینا را چیز مریضی داره خودگون از نه؟ قلب چه خراب است؟ یه وال دیلش دودنش بنده دو وال دیلش بنده. خب مادر کاکای از نداره کجا؟ کاکای داره نداره؟ کاکای داره کاکایش کستم منجی داره سین آباد اون کست روزنکاری نه. آها خب. اون مشارات روزگار نداره دیگه یک برای داره ما مختانی داخل دیرانه. خب. دیگه اون روزگار نداره که ما بگیم ما کشکواب داشت ما کمک میکرد. خب. کسی نداره کمک کنه دیگه. قوما برادرار خدا نگاه کنه دیگه کمک کنه خیر جوش نه. مادر غیر از دیگه اولاد ندارین؟ دو دختر دیگه را میدارم. آها. خب قومم تو که شنیدین غیر ازاک است ناجور است دو والدیلش بند است و در سلیم کمپلکس که برده از گذشته چندین دیر دیگه سلیم کمپلکس امیر گفته که وقت 13 ساله شد دینا باید تا کراچی برده آپریشن شونه دیگه برای فعلا اینا 13 ساله است و باید آپریشن شونه دمزی نزدیکی است. مادر اگو مریضی مادر دایی پسینا طبیعت خراب شده بودک؟ آره چند روز پیش خیلی قدر استاد بینیش خون مرافت از اون در بولان دور دیر پاچی کرد او دکتر سلیم کمپلکس بند بود نه؟ سن پنجنیم بجاک سلیم کمپلکس واش شد اونش که بردی او گفتی که هسته 13 سالش ده یمزو خاطر خونریزی نه مو پیسه جمع که در زودتر بولی در کراچی را باشن خب قومم که خودونشون از زبان مادر شنیدین که اینا بسیار طبیعت خراب است و دم لزک است برای فعلا خونبینی میشه دیگه اینا لیاز در معالجه داره که باید در کراچی برده شونه قدری واسه توان خود شما میتونین که کمک کنین و یک ریزه کمک شما میتونه که غیر از نجات دیده شونه و انشالله خوب شونه دیگه ما بله از ویدیو کسته نمبر خودی از مادر میدم یا از پدرش میدم شما میتونین که قد خودگون از نا رابطه کنین و هر رقم کمک شما داشتین بلده از نا برسنن. دوستا قومایی ریپورای سیده داده است که از مختلف دکتر ناکسته پیش مختلف دکتر رفته و خصوصا دمزی دکتر که مادرش گفته سلیم کمپلکس و شما روی دوری میگیرنین یعنی اکسریش است دیگه همونطور که مادرش گفت قد از نا کمک شنین تا که سیده غیر ببرو کراچی تا که علاج از ناشونه دیگه رقم کمک که داشتین نمبر اینجاست شما میتونید نمبر حال کنین و کمک برسن. تشکر و سلام.